تو رفتی و دل من شکسته. صدای خنده هات هنوز توی گوشمه. همه جا رو یادت پر کرده. بی تو دنیا برام تیره و خاموشه. Without you the world feels dark and silent. عزیزم دلم برات تنگ شده. بی تو شبهام همیشه سرد و خسته است. برگرد بدون تو نمیشه. تو قلب من همیشه جات قطعه. قدم هات رو فرش خاطره هامه. نگاهت مثل شعر و عاشقون است.